درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدین. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع تنه درخت دستساز هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع تنه درخت دستساز سیخ چوبی نیاز هست که من سیخ چوبی رو اینجا گذاشتم. ببینید 4 تا سیخ چوبی رو میذارم رو صفحه سیلیکونی، اما قبل از اینکه اینو بخوام کاور کنم صفحه سیلیکونی رو خوب با دستمال کاغذی و پارافین مایع تمیزش کردم. این 4 تا سیخ چوبی رو اینجا گذاشتم، اصلا نبستمش، همینجا آزاد گذاشتم اینجا. فقط ببینین این ابتدای سیخ چوبی باید با هم باشه، هر 4 تا، یعنی باید مساوی کنار همدیگه باشه. بعد با چسب نواری خوب کاورش میکنم. هر 4 طرف و یه مقدار میمونه روی سیخ چوبی، مابقیش هم میمونه روی صفحه سیلیکونی. هر 4 طرف رو باید به همین صورت از ابتدا تا این ابتدا باید کاور بشه. من اینو با چسب نواری دور تا دورش رو کاور کردم. برای این کار از پارافین اسپی وکس باید استفاده کنم برای درست کردن تنه درخت، چون میخوام رولش کنم، پس باید پارافین استفاده کنم که خاصیت انعطاف داشته باشه. برای روی روکش تنه درخت از پارافین سویا وکس استفاده میکنم. رنگ ها هم رنگ کرم، چون رنگ مایع کرم نیست از مکعبی جامد استفاده میکنم و برای روکش تنه درخت از رنگ قهوه‌ای مکعبی جامد استفاده میکنم. اینم که پارافین مایع هسته، شما همین میشناسید، برای تمیز کردن صفحه سیلیکونیه. فتیله هستش که خودم اینو پارافین زدم و گذاشتم خوش شد. قیچی، این دوستان گفته بودم قبلا که اینا ابزار مجسمه سازی هستن، یک بسته‌ش رو میتونین برین تهیه کنین. اگه دارین از این میتونین استفاده کنین برای خط انداختن روی تنه درخت، اگه نه میتونین از چنگال هم استفاده کنین. برای شروع کار ابتدا اسپی وکس رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. پارافین رو گذاشتم به طریق بنماری که ذوب بشه. دیگه داره هم آب میشه داخل اون ظرفمون. مقدار رنگی که میخوام اضافه کنم رنگ مکعبی کرم رو برداشتم با یه مقدار قهوه‌ای. ببینید اینو میندازم داخلش که داخل اون پارافین حل بشه. پارافین ذوب شد و رنگ رو داخلش ریختم، رنگم حل شد، خوب هم زدم. رنگی که میخواستم به دست اومد. حالا با دستمال کاغذی و پارافین مایع دوباره همین قسمتی که میخوام پارافین بریزم خوب تمیزش میکنم. حالا این پارافین رو میریزم روی همین قسمتی که کاور کردم. منتظر میمونم تا خشک بشه. خب من اینو ریختم، خوش شده. مثلا این چارچوب این سیخ چوبی رو گذاشتم به خاطر همین که یه مربع مستطیلی یا حالا یه مربعی به ما بده. حالا وقتی خوش شد اینو چسبشو کاملا باز میکنم. این سیخ چوبی رو آهسته ازش جدا میکنم. این از صفحه سیلیکونی جدا میکنم.
حالا اینو به 2 نصف تقسیم میکنم. اطرافش رو اگه دیدین مثلا مثل این خراب شده، خوب تمیزش کنین با قیچی یا حالا با چاقو، بعد رو هم بذارین، 2 تا تیکه مساوی به دست بیارین. این الان مثلا این ورش مقدار خراب شده، من اینو با چاقو خوب صافش میکنم. این ورش هم همینطور. حالا بعد اینو میذارم روی اینم اندازه همین در میارم. حالا فتیله رو برمیدارم، یه مقدار بزرگتر باشه، یعنی بلندتر باشه، با قیچی کوتاه میکنم. خب در واقع بچه ها ببینین این میشه بلندی تنه درختمون. یعنی وقتی که الان بهتون نشون میدم نگاه کنین، از ابتدا شروع میکنم اینو به رول کردن. برای رول کردن البته اسپی وکس مشکلی نداره، به راحتی رول میشه. اما اگه یه مقدار دیدین که مثلا سخت رول میشه، میتونین ترش بزنین یا اینکه سشوار بگیرین، گرم کنین، حرارت بدین و اینو تمیز رولش کنین. ابتدا فتیله رو گذاشتم و حالا خیلی آروم اینو به سمت بالا رول میکنم. رول اولم تموم شد، حالا رول دوم رو شروع میکنم. یه مقدار ببینین، فقط حواستون باشه بچه ها، اگه هر طرفی رو که میخواین شما بالا در نظر بگیرین، این باید مساوی با این لبه باشه. حالا اون پایینش رو کار نداریم، ولی بالاش رو سعی کنیم مساوی در بیاد. ببینین، یعنی مساوی با این باشه. برای شروع کار ابتدا یک مقدار رولش میکنم و بعد این قسمتش رو یا ترچ بگیرین، این قسمت رو، یا سشوار بگیرین. تمام حواسم هست که این لبش بالا نیاد. ببینین همینجور داره این رول میشه و حتما هم یا ترچ بگیرین یا سشوار بگیرین. خب بچه ها ببینین، این الان یه تنه درخت هستش که هنوز روکش گرفته نشده. با قسمت بالاشه. قسمت پایینش رو ببینید، بالاش با پایینش مقدار حالت پهن‌تر داره. اگه دیدین به این صورت در اومده، فکر نکنید که خراب شده، درستش به همین صورته. در واقع تنه درختی که بالاش مقدار باریکتره و پایین میاد یه مقدار حالت پهنی داره. حالا این سایه وکس رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه و بعد بهش رنگ قهوه‌ای اضافه میکنم. خب این سایه وکس ذوب شد، رنگ قهوه‌ای هم که داخلش ریخته بودم کاملا داخل این پارافینم حل شد. حالا میریزم داخل این کاسه و بعد با چنگال اینو هم میزنم تا دوندون بشه.
بچه‌ها این تنه کوچیک درخت رو ببینین به چه صورتیه، مثل همونه کارش. فقط شما نگاه کنین تکه هایی رو که باید بردارین باید به این صورت باشه، یعنی قدن این قدش باشه. بلندیش حالا میتونین بلندتر بگیرین، قشنگ رولش کنین تا این اندازه در بیاد که بعد من میخوام اینو بهش وصل کنم. ببینین این وقتی که به همین صورت در میاد، اینو بیان قبل از اینکه اونو من بهش بزنم رو کششو، اینو به این فشار بدین که قسمت پایینش قشنگ بخوابه، که بعد من بتونم اینو قسمت پهلوش سوارش کنم. فقط میخوام که این شکل بگیره، به این صورت شکل بگیره که بعد بهش روکش بزنم. خب الان این آماده است با قاشق. نگاه کنین به تنه این درخت به این صورت اینو میزنم، چون هنوز گرمه خیلی خوب بهش میچسبه. به این صورت بزنین، بریزین روی تنه با قاشق که ریختین. حالا مثلا بعضی قسمتاش کلوفتر در میاد، بعضی قسمتاش مقدار نازکتر در میاد. بعد این چنگال رو برداریم به این صورت روش خط بندازیم، مثل خود تنه درخت. لبه هاشو نگاه کنی، یه مقدار بیانی به لبه هاشم بزنی و بعد با پشت چنگال خطهای نامنظم روش بندازیم به این صورت. دور تا دور این تنه درخت باید به همین صورت باشه، چون این پارافین گرمه به راحتی به این تنه درخت میچسبه. دوباره با قاشق برمیدارم، اینو برمیگردونم به این صورت میریزم از خود لبه تا به قسمت پایین. دوباره با پشت چنگال آهسته اینو میکشم میارم پایین، از خود لبه شروع میکنم. این روکشی که شما دارین روی این تنه درخت میزنین، ضخامتش بیشتر باشه قشنگتره. مثلا بعضی جاش نازکتر باشه، بعضی از قسمتاش مقدار ضخامت داشته باشه، طبیعی‌تر و قشنگتره. دوستان یه نکته خیلی مهمی که میخوام بهتون بگم این هستش که ببینید وقتی که هم میزنیم این باید به این غلظت برسه. این پارافین سویا وکسی که رنگ قهوه‌ایش کردم میخوام رو تنه درخت روکش کنم، باید به این غلظت برسه تا شما رو این تنه بتونین سوارش کنین. یعنی نباید بذارین از این سفت‌تر بشه. یعنی الان من دست میزنم یا به خود پارافینم دست میزنم هنوز گرما داره، به خاطر همینه که سریع بهش میچسبه. مثلا شما الان قسمت بالاشو درست کردین، میخواین یه مقدار قسمت پایینش دفرمه در بیاد، این وقتی که به این غلظت رسید میتونید قسمت پایینش رو فقط بزنید. ببینیم الان یه روکش زدم همه قسمتاشو، به قسمت پایینش میخوام بزنم، این پایینش رو غلیظ‌تر میزنم میبرم به سمت بالا، دیگه ولش میکنم. همینجا رو میخوام یه حالت دفرمه تر در بیاد نسبت به قسمت بالاش و اگه سرد شد دوباره برین گرمش کنین. اینو نگاه کنین، چنگال رو خوب تمیزش کردم چون چنگال روش پارافین بود، رو این شکل نمیخورد. چنگال رو خوب پاکش کردم و بعد ببینین چنگال رو میکشم روش، قشنگ شیارای چنگال روش میمونه، اضافه هر چی که هستش میریزه پایین. من یکی از این کوچولوهایی که درست کرده بودم الان اینجا هستش، اونم به همین صورت روکش گرفتم. حالا این قسمتی که نرمه، ببینین الان قسمت نرمه دیگه، هنوز کامل خوش نشد. اینو این قسمتش فشار میدم، قسمت
اضافه این تنه درخت، در واقع شاخه کوچکی از تنه درخت رو من بهش اضافه کردم. قسمت زیرش رو میزنم که اینو خوب نگه داره. غلظتش رو خوب ببینید. هر جایی که احساس میکنین که کمتر زده شده و میخواین بیشترش کنین، الان وقتشه که این کار رو انجام بدین. این الان به اندازه کافی به این شاخه کوچیکش پارافین زدن، دیگه کاملا محکم شده. خب الان نگاه کنین ببینین، آروم چنگال میزنم که این شیارای چنگال روش میشینه، هم به شکل میده، همون قسمت رو خوب محکم میکنه. قسمت پهلوش رو ببینین. در واقع زدن شیار یا همین چنگال باید نامنظم باشه. من اول فیلم اینو بهتون معرفی کردم. اگه اینو پیدا کردین، اگه این براتون راحت تره، خیلی آروم روش بکشین. اینم خوب شیار میندازه. حتی با این میتونین اینطوری سفتش کنین اینو. و وقتی که کارمون تموم شد، اینم دیگه بهش وصلش کردم. حالا ببینین با همین وصلی که بهتون نشون داده بودم، اگه دوست دارین میتونین روی این بکشین. هم اضافه این پارافین برداشته میشه، هم یه خطوط نامنظم روی این تنه درخت بذارین شیاراشو. بعضی جاهاشو بیشتر کنین، بعضی جاهاش کمتر باشه این خطوط روش. دیگه خطای چنگالی هم روی تنه درخت برداشته میشه. حالا قلمو و رنگ اکریلیک قهوه‌ای. حلال رنگ اکریلیک قهوه‌ای آب هستش. قبل از اینکه این رنگو بزنم، این قسمت بالاشو، چون این روکشو داشتم میدادم، یه مقدار این خورده های این روکش قهوه‌ای روی سطح کرم، یعنی روی این سطح قرار گرفت که با این قلمو خوب تمیزش میکنم. همین قسمت کوچیکشو، هم قسمت بالای تنه درخت بزرگو. بعد قشنگ رو تنه درخت این قلمو رو میکشم. ببینین اضافاتش همین ریخته میشه، دیگه خوش شده. حالا بعد یه مقدار این قلمو رو میزنم به آب، یه مقدار به این رنگ قهوه‌ای، دوباره به آب، دوباره به این رنگ قهوه‌ای، و بعد روی اینو میکشم. در واقع تنه درخت حالت طبیعی تر به خودش میگیره. ببینید وقتی که رنگ میشه. قسمت بالای این قسمتی که رنگ استخونی کرم هستش، یه مقدار خیلی کم فقط از این قهوه‌ای رو بر میدارین، بازم به آب میزنین و خیلی کم حالت دایره وار روش میکشین که یه حالت رگه‌ای روش باشه. ببینید چه قلمویی استفاده کردم. اصلا نمیخوام رنگ بشه، خیلی کم میخوام، کم رنگ. ببینین همینو هی روش بکشین. دوستان عزیز و همیشه همراه، آموزش امروز شمع تنه درختم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.